بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض احترام و ارادت خدمت تمام شخصیت‌های دولتی و نظام که در اینجا تشریف دارند، بالاخص فضیلت مآب محترم قاضی القضات افغانستان غضنفر صاحب، برادر عزیز و گرامی ما جناب دکتر صاحب محب، لوی سارنوال صاحب معزز، وزیر صاحب محترم دفاع، وزیر صاحب محترم داخله جناب نادری صاحب، بیگ صاحب رئیس محترم ارگانهای محل، جناب شاکر کارگر صاحب رئیس دفتر مقام ریاست جمهوری افغانستان، دوست و آشنای بسیار دیرینه ما اصغری صاحب، جناب صاحب، تمام کارمندای اداره محترم امور که من چون با شما آشنایی ندارم و اسم تک تک را برده نمیتونم، باز هم خدمت هر یکی شما سلام و احترام تقدیم میکنیم. برای من امروز فردی دو تا خبر خوش است. یکی که آزمایش کرونا ما منفی نشان داده، یعنی امروز حداقل جور هستیم. دیگه خبر خوش دیگه همی است که دوست و همکار بسیار عزیز با کفایت با دانش چند لسانه ما دکتر صاحب فضلی امروز به حیث رئیس اداره امور که یک ارگان به نهایت مهم، مرکزی و حیاتی در نظام افغانستان است مقرر میشن. ما از رئیس صاحب جمهور همصدا میشم با فضلی صاحب، ابراز سپاس و تشکری میکنم و در عین زمان به نمایندگی از تمام همکارای دولتی ما برای فضلی صاحب این مقام مهم حیاتی را و مرکزی را مبارکباد میگم. در این وقتایی که ما از نزدیک با اداره امور کار کردیم، یا مستقیم یا تلویحاً یا غیر مستقیم کار کردیم، قبل از این که حل فدا شود در اینجا از طریق یکی از همکارای ما اوراق ما را روان میکردیم، حمزه صاحب، و ما ثابت شده اگرچه در گذشته یک نظر غبارآلود نسبت به مسئولیت‌های اداره امور داشتیم، حال معلوم شده که این اداره حیثیت یک جکشن برق در نظام داره که تمام لاین هایی که از یک جای به جای دیگه میره باید از این صندوق بگذره و اگر خدای ناخواسته در این نقطه کدام ضعف می باشه، کدام خلای می باشه، کدام ناکارگی می باشه، تأثیراتش تنها در نهاد اداره امور نمی باشه بلکه تمام نظام کارش بطی و کند می سازه. یکی از چیزهایی که بسیار مهم است در این اداره سرعت بخشیدن به گردش معلومات و اطلاعات در داخل نظام است که من از کلمه انسجام داخل نظام استفاده نمی کنم چون او تبعات و مفهوم دیگه را ارائه میکنه، ولی خود گردش معلومات در بین نظام افغانستان رابطه بسیار بسیار مستقیم به اداره امور داره. چی بسا در جلساتی که در ماه‌های اخیر و در هفته‌های اخیر بالاخص ما داشتیم متوجه شدیم که احکام، فرامین و تبصره ها و هدایات رئیس جمهور در بخش ظرفیت های ملکی نظام که البته ظرفیت نظامی و استخباراتی نظام کانال رسیدن اطلاعات و هدایات از طریق جناب دکتر صاحب محب است، به ظرفیت ملکی نظام از این طریق میرسه و گاهی وقت هم که کندی وجود داشته رابطه مستقیم به دید اداره امور نسبت به قضایا داشته. ما از کسی که